در غوغای ستارگان موسیقی در دهه 30 و 40 خورشیدی یه نفر بود که با موسیقیش دنباله یه پری میگشت، پری که رخ نمینمود. همایون خرم از بازماندگان نسلی بود که آثارشون هنوز که هنوزه در کوچه و خیابون زمزمه میشه. سلام، حسن سرچو هستم. خوش اومدید به برنامه این هفته آپارات، برنامه گلهای رنگارنگ رادیو ایران برای نسلی که حالا دیگه مو سپید کرده. یه برنامه استثنایی بود برای حفظ موسیقی ایرانی و معرفی هنرمندان موسیقی ایران. همایون خرم یکی از این هنرمندان بود که با استعداد ویژش در موسیقی از سن 14 سالگی اجرای موسیقی رو در رادیو آغاز کرد. او که تحصیلات دانشگاهیش رو در رشته برق به پایان رسونده بود و همیشه عنوان مهندس پیش از اسمش مطرح میشد، بیشتر آثارش رو قبل از انقلاب منتشر کرده، اما بعد از انقلاب هم یکی دو تا آلبوم از آثارش رو با صدای خوانندگان جوانتر اجرا کرد. امیر صبوری که از علاقمندان به موسیقی ایرانی هست و در آمریکا فعالیت داره، سالهاست که روی مجموعه‌ای به عنوان گنجینه شاهکارهای فرهنگ و هنر ایران کار میکنه و آثاری رو درباره هنرمندان ایرانی منتشر کرده. فیلم مستند زندگی و آثار همایون خرم بخشی از این مجموعه است. این فیلم رو با هم دیگه ببینیم. من آقای منظومان خورم رو از سن 11 سال که میشناختم. بسیار جوان و بازوقی بود. خب بعدا دیدیم که چه آزار ارزنده خلق آقای مهندس خورم به گواهی آقای پرویز یحیی، یکی از بزرگترین آهنگسازان ما هستند. همایون خورم واقعا آهنگایی که ساخته یکی از یکی زیباتر و ماندگاره، بسیار زیباست و واقعا کارهای خوب ماندنی بسیار داره. من هم باش همواره دوست بودم، ولی او داشت با دوره نگهبان کار میکرد، بیشتر کارشو نگهبان انجام بده. من با همایون خرم خیلی کار دارم، خیلی زیاد، و من و همایون خرم خیلی با هم نزدیک بود روحیاتمون، همچنان که پرویز یحیی و بیژن عزیز اینا خیلی با هم نزدیک بودن، معینی عزیز و تجویدی نزدیک بودن خیلی با هم، نواب صفا و زندیات خالدی و باز هم با تجویدی. ملازم فرمید این تطبیق روحیات هم خیلی موثر بود در رنگ گرفتن و فرم گرفتن درست ترانه ها. با خرم خیلی اخت بودم چون خرم به شعر احاطه داره. به یاد میارم که در سال 1336-7 من افتخار آشنایی با نازنین مهندس همایون خرم پیدا کرد. من اصولا آهنگهای همایون رو خب از جوانی خیلی دوست داشتم و واقعا میگم قبل از اینکه خود همایون رو بشناسم آهنگاش رو شناختم و از این طریق خب یک ارادتی خاص بین من و او پدید آمد که وقتی در رادیو ایشون رو دیدم بلافاصله شناختم. ندیده بودمش، ولی تا دیدم صدای سازش رو شنیدم فهمیدم که همایون خرم. کار آهنگسازشون بی نظیره. اون آهنگهایی که من واقعا میشنوم حیرت میکنم. کاره
مهندس همایون خرم واقعیت خیلی زیباست، خیلی زیباست. ایشون یکی از هنرمندای به نام ایران هستند. تکرار نشدنی ایشون تکرار نمیشه. اولین باری که بنده آقای مهندس همایون خرم رو دیدم توی یک کوریدور رادیو بود. دیدم یک جوانی که لباس افسری ستوانی تنشه آمد جلو و سلام علیک با ما کرد و معرفی شدیم به همدیگری که ایشان آقای همایون خرمه و ایشان با من خوشبش سنگینی کرد و خیلی خوب و فهمیدم که ایشان موزیسینه. من از زمانی که رفتم رادیو استاد مهندس همایون خرم رو شناختم و ایشان از همون اوانی که من رو دیدم مشاور کار من بودن و بسیار بسیار از ایشون، از نظریات ایشون، از راهنمایی‌های ایشون استفاده کردم. استاد همایون خرم که من عاشق کارهاشون بودم و این بر من افتخاری بود که من روی اون آهنگ کار کردم. این دوستانی که به اصطلاح مثل آقای مهندس خرم، مثل آقای زنده‌یاد، آقای بدیعی، آقای پرویز حقی، ماها تقریبا در یک سالهای با هم شروع کردیم به موسیقی. موقعی که من توی ارکستر سبا توی اداره هنرهای زیبای کشور می‌زدم، جزو کویالانای اون ارکسترم آقای همایون خرم بود و ایشون خیلی محبت می‌کردن به من و من اونجا گفتم باز من یه 16-17 سالم بود این موقع که توی ارکستر می‌زدم، ولی خب دورا دور از کاراش لذت می‌بردم. همونجوری که گفتم باز به عنوان راهنمایی استفاده می‌کردم. من همایون خرم چهارمین فرزند خانواده و در حقیقت کوچکترین فرزند این خانواده هستم. پدر من محسن خرم و مادرم معصومه تقریبا نزدیک به یک سال داشتم که از بوشهر که محل تولد سایر بچه ها و من بود منتقل شدیم به تهران. پدر من در حقیقت تخصصی سرکار بانک بود. باید از گذشته بسیار دور شروع کنم، یعنی از زمانی که با یه نیلبک ساده سعی میکردم که آهنگهای زمان خودم رو اینها رو تمرین کنم و به طریقی خودم رو ارضا کنم و نزدیک کنم به اون آهنگایی که شنیدم. مادرم این شوق و ذوق رو که در من میدید خیلی خوشحال میشد و در حقیقت میشه گفت اولین کاری که ایشان کردن یه روز که رفتن بیرون دیدم در برگشتن یک ویولون برای من آوردن که این ویولون در حقیقت ویولون عروسکی بود، نه ویولون های کوچه که بچگانه که الان هست منوان ویولون های دو چهارم میگوین یا یه دوم و یا سه چهارم تا برسه به چهار چهارم. مادرش عاشق موسیقی بود و خیلی دوست داشت که پسرش یکی از سازهای موسیقی رو به حال بنوازه و دستگاه های موسیقی به دستگاه همایون خیلی علاقه داشت. اصلا علت این که نام همایون رو برای من انتخاب کردن در حقیقت علتشون علاقه به دستگاه همایون بود. در یکی از روزهایی که مشغول اجرا بودم دختر خانومی که معاشر خانوادگی با ما بودن وارد منزل ما شدن، آمدن دیدن که من مشغول زدن ویولون هستم با این ویولون خیلی خیلی کوچک. وقتی خودو گوش کرد به مادرم گفت که خانم خرم من احساس میکنم که همایون در موسیقی استعداد داره و حیفه که این استعداد هرز بره، بیایید یک کاری برای همایون انجام بدید. بعد این خانم که اسمشون فرح بود و جالب این که این خانم بعدها خانم شاعر غزلسرای بسیار بزرگ مملکت ما شدن، یعنی خانم ورزی، به مادر گفتن که همایون رو معرفی میکنیم به یک استادی. مادر خیلی استقبال کرد، گفت من نمیدونم باید به کی معرفی کرد. گفت من خودم
مشغول تعلیم گرفتن پیش استاد ابوالحسن خان صبا هستم و اتفاقا هم منزل ما بدون اینکه من بدونم یا ما بدونیم تقریبا میشه گفت در مثلا 500 متری منزل استاد صبا بود. همایون رو به اتفاق من و بنام که اون وقت خواننده بسیار بزرگی بود به فست پهلوی صبا و رفتیم صبا رو دیدیم. صبا که آشنایی کامل با خانواده ما داشت و توان شبان روز منزل ما بود به محصی که همایون دید گفت این بچه ره شما میخواین که بیاد ویولون یاد بگیره از حالا. اول یک حالت نشاط تو هم با این که چه بچه کوچیکی حالا میخواد ویولون کار کنه و خیلی خوب من این آزمایش کوچیکی از پنجه های این میکنم ببینم که این چه کار میکنم. بعد نگاه من کرد و گفت خوب دستتو ببینم. من هم دستم اونجوری کردم و دست میشوندم. همایون بغل کرد گذاشت روی میز و آرشه رو به دست داشت. ویولون کوچیکی هم داشت. آرشه رو به دست گفت بزن. این نه اینکه خوب بزنه ولی طرز کشیدن آرشه و حرکات انگشتانش طوری بود که صبا بغلش کرد و بوسیدش و از روی میز گذاشت روی زمین. خیلی خوب خیلی خوب خیلی خوب باشه بابا جون باشه بابا جون باشه بابا جون. شروع سخن با من بابا جون بود. جالب این که تا اواخر عمر که من در خدمتشون بودم این کلمه بابا جون رو فراموش نمی‌کردم. همیشه من بابا جون بودم. گفت من تمام سعی خودم رو بر این بچه می‌کنم چون این فوق‌العاده است. دیدار من با آقای مهندس همایون خرم اولین بار در محضر صبا بود. حدوداً شاید 4-5 سال بعدش بنده مناسبتمون علاقه شایدم استعدادی داشتیم به عنوان نوازنده 14 ساله رادیو با اصلا تشریف خود استاد در رادیو ساز تنها نواختم. 14-15 سالم بود. من رفتم استودیو و منو توی اتاق بردن و اون پشت با یک جدار شیشه‌ای که رابطه بین ما بود و اون طرف که اپراتور هست و این قسمتی که من اجرا کننده بودم و بعد تنها جمله‌ای که گفت آقای تقی روحانی هم گفت و هر وقت من میدمش بعدها که خب خیلی دیگه فهمی شدیم همیشه من میگفتش که همایون یادته که اولین اعلام برنامه تو رو من کردم و گفتم که اینجا تهران است رادیو تهران. اکنون همایون خرم نوازنده 14 ساله رادیو قطعاتی در همایون می نوازم. من شروع کردم به زدن و قصدم اصلا این بود که در رادیو همایون بزنم. این به خاطر قدرشناسی بود که میخواستم از مادر کرده باشم که نام بنده رو همایون گذاشته بود و خیلی شوق در من ایجاد کرد برای یادگیری موسیقی. خورم از بچگی استعدادش فوق‌العاده بود و 12 ساله بود به رادیو آمد و نوازندگی کرد. خب شاگرد برجسته صبا بود و واقعا کارهای خوب ماندنی بسیار داره. من تا اونجا که یادم میاد آقای مهندس خرم از همون زمان نوجوانی آهنگ های میساخت و توی این مایه ها بود ساز قشنگ میزد. از همون زمان پنجهشون خوب بود و خیلی بازوق بودن و خب میدونید آهنگای خیلی زیبایی هم ساختن و از هم موقع این استعدادها در وجود ایشون بود. سرگشته معروفه در برنامه گلها و اون در حقیقت ترجیعش هم جمله تو ای پری کجایی که رخ نمی نمایی. دوست عزیز من شاعر گرانمایه آقای هوشنگ ابتهاج مسئولیت موسیقی رادیو رو به ایشون احاله شده بود. یه روزشون زنگ زدن به من
و گفتن که آقای خرم دلم خواهد دیداری با همدیگه داشته باشیم. همدیگه رو ملاقات کردیم در دفترشون و گفتش که میدونی که من ترانه تا حالا نساختم و خب غزلیات من شنیدید، منم میدونستم شاعر بسیار خوبی است. گفت دلم میخواد که ترانه شعری روی آهنگ شما بسازم. باز با همون حال و هوا ما رفتیم و این یادم نمیره که پشت میز نشستم از اول تا آخر این تویی پری کجایی نوشته شد. و بعضی اوقات یه چیزایی میشه گفت که میگم این نمیتونم بگم، واقعا هیچی ندارم بگم، چه کلمه ای میتونه جای این چیزا رو بگیره، بهتره من در این ساکت باشم. کمی تو شده که آهنگ اینجور یه سره بشینی و اینطور ساخته بشه. موقعی که با آقای ابتهاج گفتم که آقای ابتهاج یه چیزی ساختم، گفت ببینم تو رو خدا یه چیزی براش زدم اینا، اصلا چه شوقی به اون دست داده بود. گفت به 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 به. دیدم که سایه در اتاقش نشسته داره شعر میگه. گفتم سایه چی میگه؟ گفت یه تصنیف دارم میسازم. گفتم تصنیف چی میسازی؟ به من اینا گفت که تو ای پری کجایی رو روی آهنگی که آقای همایون خرم ساخته من دارم شعرشو میگم. گفتم بسی که برای اولین بار بود من فکر میکنم که سایه داشت یه چنین کاری میکرد. گفت خرم جان بیا ببین این میخوره. شبی که آوای نی تو شنیدم الی آخر، یواش یواش البته تیک تیک میگم عجب آقای ابتهاج خیلی خوب. اون به شوق میومد، من به شوق میومد. تا اونجا که این ترجیحی که مرتب داشت اون آهنگ درست بود، تو ای پری کجایی که رخ نمی نمایی، از آن بهشت پنهان دری نمی گشایی. این کار رو اجرا کردیم در رادیو. خب خیلی کار موفقی بود، خیلی کار قشنگی بود و یادش به خیر واقعا زنده یاد. آقای توامی هم خیلی با حال خوندن. اصلا دیدم جفت چنان این آهنگ و شعر با هم جفت شده که بی نظیره. گلهای تازه، برنامه شماره 52، سرگشته، با همکاری هنرمندان قوامی، همایون خرم، آهنگ ترانه از همایون خرم، تنظیم از جواد معروفی، شعرها از سایه، گوینده فخری نیکزاد، صدا برداران ایرج حقیقی و محمود امینی. گر چشم دل بر آن مه آیینه رو کنی، سیر جهان در آینه روی او کنی. خاک سیه مباش که کس بر نگیردت، آیینه شو که خدمت آن ماه رو کنی. از اون بهشت پنهان رو
دری نمیگشایی. موسیقی ها و به خصوص موسیقی ایرانی ارتباط تنگاتنگی با ادبیات ما داره و شما ملاحظه فرمایید در موسیقی های آوازی ما همه جا انواع مثنوی ها ما داریم، در تمام مقامات ما مثنوی وجود داره. این مثنوی ها بر پایه شعر هایی است که در بحر مثنوی هست
مثل اشعار عطار، اشعار مولانا، جلال الدین رومی و اینها مبین اینه که شعر در موسیقی ما جدایی از موسیقی نداره و موسیقی ما هم جدایی از شعر نداره. همطور که عرض کردم ظاهرا در بخش موسیقی آوازی ما این چنینه، ولی در بخش آهنگسازی به صورت ترانه هم چنین است. یک موسیقیدان خوب کسی است که با ادبیات فارسی از آشنایی گذشته الفت واقعی پیدا کرده باشه، صنایع شعری رو بشناسد، مضمون‌های شعر شعرا رو بتواند برای خودش توجیه کند و بداند که در این بیت تأکید بر چه کلامی است و در سازندگی چگونه باید رعایت تلفیق کلام و شعر بشود و کلام و موسیقی بشود. یه روزی من ساعت 11 صبح بود، دیدم آقای خرم اومده در خونه ما با تورج. گفت الهی یک آهنگ بسیار زیبایی در مخالف سگاه ساختم و باید فردا شب به رادیو اجرا کنم. اومد تو، نشست پشت پیانو، آهنگ زد. ما فردا رفتیم رادیو ضبط کردیم. وقتی آقای پیرنیا این آهنگ شنید گفت نه این باید بیاد برای گلها. و رفتیم گلها ضبطش کردیم. و جالب اینی که الان یادم اومد که آقای بدیعی در رحمتش کنه همیشه من گفت که همایون جان خب رسوای زمانه که خب معلومه خیلی خوبه، همه هم استقبال کردن، ولی من این آمدی که با دلم گفته رو کنیم و اصلا گذاشتم توی ماشین و راه های دور که میخوام برم چندین و چندین بار اینو گوش میکنم. این یه چیز دیگه با من میگه و خیلی خوب ساخته شده، خیلی خوب ساخته. یادش بخیر، چه خوب شد داده آمد بگویم که حبیب عزیز ما نسبت به آهنگ گرایش خاصی داشت. 510 برنامه گلهای رنگارنگ. در این برنامه ارکستر گلها اثری از همایون خرم را در مخالف سگاه آمیخته با کلامی چند از تورج نگهبان با آوای گرم الهه اجرا می نماید. تنظیم آهنگ از جواد معروفی، گوینده آذر پژوهش. نگاه کن که نریزد دهی چو باده به دستم، فدای چشم تو ساقی، به هوش باش که مستم. کنم مصالحه یک سر به صالحان می کوثر، به شرط آن که نگیرند این پیاله ز دستم. Ooh.
این غمم کسین زد زیان دلت خدا نکرده کلمه تهاجم به نظر من در شأن هنر موسیقی نیست، در شأن هیچ هنری نیست، چون من فکر میکنم که هیچ هنری تهاجم نمیکنه، بلکه ممکنه ایجاد جاذبه کنه و از اون بر ممکن است یه هنری ایجاد دافعه بکنه. پس عیبی رو باید دید در هنری که ایجاد دافعه میکنه و حسن رو در هنری باید دید که ایجاد جاذبه میکنه. مثلا جلو موسیقی پاپ گرفتن موجب فراهم شدن پیشرفت موسیقی ایرانی نمیشه، بلکه برعکس ایجاد جاذبه به وسیله سازندگان متبحر و سازندگان مبدی و مبتکر در موسیقی ایرانی باعث میشود که توجه مردم به طور طبیعی به موسیقی ایرانی بیشتر میشه و به طور طبیعی از موسیقی های دیگه کمتر میشه. ولی اینکه جلو یک کار هنری رو گرفتن و بگن جلو این کار رو میگیریم تا کار دیگری به ناچار مورد توجه قرار بگیره، این در شأن هنر حتی نیست به نظر من. بنابراین انشالله که توجه بشه که موسیقی دانای ما برای موسیقی ایرانی همونطور که عرض کردم با بالا بردن هم سطح ذوق خودشون که انشالله ذوق رو خداوند به همه بدهد و با بالا بردن سطح معلومات خودشون انقدر تنوع در این موسیقی ایجاد کنند که یک شنونده ایرانی خود رو نیازمند و یا محتاج موسیقی های دیگه نبینه و یا لااقل جاذبه اینها خیلی بیشتر از جاذبه دیگر موسیقی ها باشه. من سعی میکردم که به اکثر شعرهایی که باشون همکاری داشتم القا احساس حتی امکان کرده باشم و در این مورد واقعا درک آقای میمیکر مشاهی خیلی خوب و خیلی عرض کنم که با ارزش بوده. کارهای خوب بیشماری با هم داریم، نمونه شعر میکنم مثل ساغر افشکستی ساقی. عنوان برنامه ساز برداشت رو مردم بودن که چی رو میپسندن و انصافا مردم قاضی خیلی خوبی هستن. من خوب بیادم که این ساغر افشکستی ساقی رو ما صبح زدیم زوغ هم تو همه تن ساعت زدیم اینقدر تلفن رو درخواست که از اون شبا بزنیم. حتی خیلی موسیقی هم بودی یه بار که میزدیم دفعه بعد کسی از ما درخواستی نداشت، ولی جا بدانه بودن رو مردم کردن و امروز هم به اون اثبات شده که هر چیزی که در شکل و قاعده خودش بوده مورد علاقه مردم شده. الان من بدون شک میدارم تو خونه شما با امان باباتون همه تون چون خیلی شما جوانید اگر زمزمه ای بکنن و اگر دگمه ای رو فشار بدن که موسیقی بیاد همین آهنگای جاودانه اون زمان و دهه 40 تا 50. گل‌های رنگارنگ، برنامه شماره 472. در این برنامه اثری ارکستره از همایون خرم با شعر معینی کرمانشاهی توسط مرضیه اجرا می‌گردد. رهبر ارکستر و سولیست ویولن همایون خرم. گوینده فیروزه امیر معز. بعضی از برنامه‌ها رو که من در گل‌ها خودم اجرا کرده بودم، مثلا
اون ساغرم شکسته ساغی تو برنامه گلها بود و ارکستراسیونش هم خود من کرده بودم برای برنامه گلها. همون برنامه رو پخش کردیم، منتها آوازش این دفعه آواز آوازخان دیگه گذاشتیم. در اون اولین برنامه گلها آوازخان آقای شجریان بود که به نام سیاوش بیتکانی خوند، ولی در این برنامه اف ام آواز رو تغییر دیم و آواز آقای گلپایگانی شد. وقتی که ما به استودیو رفتیم من خواهش کردم که آهنگو بذارین، من آهنگو گوش کنم، یک چیزی از آهنگ بگیرم، یه مایه‌ای از آهنگ بگیرم، یه حالتی از آهنگ بگیرم و بعد اون برنامه رو ادامه بدیم. وقتی که من و ایشون تو اتاق فرمان بودیم آهنگو اونجا گذاشتم، من گوش کردم، من بلافاصله یهو اومد تو مغزم که چه ملودی قشنگ اول خود این آهنگ هست. گفتم آقای خورم ویالون شما هست؟ گفت آره. گفتم بریم تو استودیو شما همین ملودی رو بدونی که ارکستر اجرا بکنه با ویالون اجرا کنی، من اینو به شکل فوسه براتون میخونم. و من بهش گفتم مثلا اینجا رو بخونه به صورت رمانس، بر موج غم نشسته منم و ساز جوابش بده و این در اینجا ساز ویالون بنده است با ساز آقای جلیل شهناز، این دوتا با هم زدیم این برنامه رو اجرا کردیم. ما رفتیم توی استودیو و شروع کردیم این شعر رو که بود این بود: بر موج غم نشست منم، بر زورق شکست منم، ای ناخدای عالم. به نام زورق شکسته اصلا ما این ترانه را اول معرفی کردیم. ساغرم شکسته ساقی، بر موج غم نشسته منم. این آهنگ رو آقای مهندس خرم با هم تو باغ نشسته بودیم، دو به دو رفتیم کنار درخت بیستیم، زمزمه کرد و با ویولونش زد و من این ترانه رو ساختم. آقای معینی هم میدونست که من حساسم رو کلام و ساخنم اینی که نتیجه اثر خوب بشه. نمیدونم اون روز من چه حال منقلبی داشتم که این ترانه رو ساختم، چون این دقیقاً وصف الحال اون لحظه‌های عمر خود من هست، این ترانه به خصوص. گفتم آقای مونی مرحبا، درود بر شما و بسیار خوب شده. اولین بار معمولا آهنگ جدید رو در برنامه شما رادیو خود آهنگ رو پخش می‌کردم. بعدم گفتن اطلاع بدیم به شما که روزی جمعه چون هست در برنامه گل‌ها هم همین برنامه کامل پخش می‌شه. این برنامه به طور کاملش ساعت 2 بود یا 2 و نیم بود چون برنامه گل‌ها همیشه پخش می‌شد. برنامه کامل پخش حدودا یک ساعت یک ساعت نیم بعدش اعلام کرد که مردم انقدر استقبال کردن که ساعت 4 بعد از اون پخش میشد. ساعت 4 برنامه کامل گلها پخش شد. حدودا ساعتی 5:45 بود گفتن که باز تعدادی از مردم تلفن کردن و از ما خواستن که میخوان این برنامه رو گوش کنن. ساعت 7 شب این پخش شد. ساعت 7 شب پخش شد و مجدداً باز هم گفتن در یک ساعتی که ساعت 10 شب هم این پخش شد. تمام کسانی که در رادیو معمولا کار میکنن میدونن این امکانش بسیار کم بوده. هیچ قدرتی نمیتونست 4 بار یه آهنگ در روز پخش بکنه. اصلا اینجوری نبود که بی خودی کسی این کارو بکنه، فقط مدیر مسئول بود که میتونست پاسخگوی مردم باشه که دستور بده بره یه بار دیگه این آهنگ در روز پخش بشه. ساغرم شکستی رفتم ز دستی بر میان توفان بر موج غم نشست منم، در زورق شکست منم، اینا خدای عالم. Die da
نشست منم در زورق شکست منم ای خدای منم یک بار مرغم زده شد بر سر نوشته آده اخیراً همایون خرم اگر دقت کرده باشین بعد از اینکه همایون خرم توجهی به تقدسات کرده زمانی که بیشتر به درون رفته و با عرفان سر کار پیدا کرده همایون خرم سازش با آدم گفتگو میکنه حرف میزنه درست مثل اینکه اون مقداری که آشیره که میکشه داره با شما کلام شما ازش حس میکنه این اون چیزه هست که به ندرت هر چند قرن یک بار ممکنه پیدا بشه در نزد بعضی افراد که خوشبختانه ما خوشبخت هستیم که هم عصر این بزرگان موسیقی دوران خودمون هستیم در رادیو موقعی ایشون شناختم که واقعا بغلش کردم از خوشحالی به خاطر چی؟ به خاطر این موسیقی قشنگش با شعر کریم فکور امشب در سر شوری دارم به نام قوغاش دارم امشب در دل نوری دارم باز امشب در اوج آسمانم شما فکر بکنید چقدر این موسیقی لطیف و قشنگه هنوز که هنوزه همه زمزمه میکنن و من این اواخر شنیدم که اکثر خوانندگان امروز یعنی در سال 81 هم وقتی میخوان چیزی بخونن قوقای ستارگان میخونن این آهنگ فکر کنید چی بود؟ همین آهنگ قوقای ستارگان که شعر قلاقه کریم فکره امشب در سر شوری دارم امشب در سر شوری دارم امشب در دل نوری دارم باز امشب در اوج آسمانم رازی باشد با ستارگانم امشب یک سر شوق و شورم از این عالم گوی دورم جان یابم زین شب ها
در همین کتاب اول من این رو متذکر شدم که این جمله‌ای رو که در این کتاب هست عرض میکنم به بینندگان عزیز که بنده نوشتم تقدیم به روان پاک استاد بزرگوار عزیزم ابوالحسن صبا که اولین و بزرگترین راهنمای من در عرصه موسیقی ایرانی بودند و هنوز هم که هنوزت بنده خودم رو یک شاگرد ناچیزی از این استاد عزیز میدانم و افتخار به شاگردی ایشان میکنم. بعد من لازم دانستم که قدردانی بکنم از پدر مادرم، پدر آزاده و عزیزم و مادر مشتاق هنر و مشوق هنری خودم. بنده با این جملات تقدیم اون عزیزان کردم: تقدیم به روانهای پاک مادر و پدر عزیزم که با اندیشه های روشن، داوری های اجتماع گذشته نسبت به هنر موسیقی اندک تأثیری در آنها نگذاشت و فرزند خود را در این راه تشویق و یاری نمودند و این خدمت بزرگی بوده که به بنده کردن. انشالله روانشون واقعا شاد باشه. و آخرین تقدیمی کردم تقدیمی است که با دل و جانم در حقیقت نوشته شده و اون تقدیم به ملت بزرگ ایرانه، تقدیم به ملت بزرگ ایران که به موسیقی ایرانی عشق می‌ورزند و هنرمندان واقعی کشورشان را شناخته و از صمیم قلب دوست می‌دارند. بنده وقتی این دوست می‌دارند رو می‌گویم بی اختیار اشک در گوشه چشمم جمع میشه، برای اینکه به کرات محبت این مردم عزیز رو در گوشه و کنار دنیا در هر جایی از جهان که رفتم دیدم، ملاحظه کردم و نمیتونم در این مورد از ابراز احساسات خودم واقعا حتی جلوگیری کنم. من خودم رو حتی پیشرفت‌های خودم رو هم مدیون تشویق‌های با ارزش هموطنان عزیز خودم هستم. انشالله در هر جای دنیا هستند من بتوانم با موسیقی ناچیز خودم با آنها خدمت کنم. نفسم آغشته تو به باغ رویاها چو گلت بویم در آب آینه چو محل جویم تو ای پری در این شب یلدا ز پیت پویم به خواب و بیداری سخنت گویم تو ای پری کجایی. مه و ستاره درد من میدانم که همچو من پی تو سرگردانم. شبی کنار چشم پیدا شد میان عشق من چو گل فیلم مستند زندگی و آثار همایون خرم رو دیدیم، ساخته ی امیر صبوری، مجموعی از چهره‌هایی که کمتر در این سالها ازشون فیلم و تصویر دیده شده و تا بسیاری از ماها با چهره های این استخوان خرد کرده های موسیقی هم آشنا نیستیم. سوای بحث های تکنیکی و فنی،
جمع کردن این همه چهره سرشناس در یه فیلم به نوبه خودش کار درخور ستایشی است. شما فیلم رو چطور دیدین؟ علاقمندیم که نظر شما رو هم درباره این فیلم و همینطور برنامه این هفته آپارات بدونیم. برامون بنویسید از طریق ایمیل برنامه به آدرس aparat@bbc.co.uk و یا از طریق صفحه آپارات در فیسبوک به آدرس aparat on bbc. برای جزئیات بیشتر در مورد این فیلم هم به وبسایت BBC فارسی مراجعه کنید به آدرس bbcpersian.com/aparat. در همین صفحه با نظرات دیگران هم آشنا میشید و اگر که علاقمند بودید در بحث‌های مجازی که در مورد فیلم‌ها هم برگزار میشه هم در فیسبوک و هم در وبسایت ما شرکت کنید. تا هفته دیگه و برنامه دیگه، بدرود و پاینده باشید.